قصر با شکوه باور خواهند کرد یا نه. اما نیم ساعت بعد وقتی شاهزاده برنگشت نگران و مضطرب شد. اگر کسی می آمد و او را با لباس شاهزاده می دید چه می شد؟ شاهزاده که نبود تا توضیح بدهد. آیا او را اعدام می کردن؟ تصمیم گرفت فرار کند و دنبال شاهزاده بگردد. در را باز کرد. 6 خدمتکار خوش لباس و 2 پیش خدمت جوان از جا بریدند و جلویش سر خم کردند. اما تام فوری قدم پس گذاشت و در را بست. گفت آه، آنها مرا مسخره می کنند. می روند و می گویند اصلا چرا اینجا آمدم؟ بعد با ترس و لرز در اتاق قدم زد، اما به زودی در باز شد و پیش خدمتی گفت شاهدخت جنگری. در بسته شد و دختری جوان با لباسهای فاخر به طرف او آمد، اما ناگهان ایستاد و با نگرانی پرسید آه والا حضرت را چه شده است؟ تام منمن کنان گفت به من رحم کنید، من شاهزاده نیستم، من تام کانتی بدبخت هستم. محله من در اوفالکورت است. تو را خدا بگذارید شاهزاده را ببینم و لباسهای کهنه‌ام را پس بگیرم. دختر جوان وحشت کرد، داد زد آه والا حضرت، جلوی من زانو زدند، آه. بعد هراسان از اتاق بیرون رفت. تام فکر کرد دیگر امیدی نیست، الان میآیند و مرا میگیرند. به زودی در قصر زمزمه پیچید که شاهزاده دیوانه شده است. همه لردها و بانوان دربار در سالن‌ها و راهروها جمع شده بودند و زمزمه می‌کردند که ناگهان افسر بلندپایه آمد و اعلام کرد به نام اعلی حضرت هر کس به این خبر احمقانه و جعلی گوش دهد یا درباره آن صحبت کند یا آن را از قصر بیرون ببرد محکوم به مرگ خواهد شد. ناگهان زمزمه ها متوقف شد و بعد در راهروها همهمه پیچید که شاهزاده دارند میآیند. شاهزاده دارند میآیند. تام بینوا آهسته از برابر کسانی که سر خم کرده بودند میگذشت و سعی میکرد خودش نیز در جواب سری خم کند. در آن حال با شگفتی به اطرافش نگاه میکرد. در 2 طرفش بزرگان دربار و در پشت سرش پزشک دربار و خدمتکاران بودند. کمی بعد تام پا به یکی از تالارهای باشکوه دربار گذاشت و در پشت سرش بسته شد. آنها که همراهیش کرده بودند اطرافش ایستاده بودند و جلوی روی او چند قدم آن طرفتر مرد تنومند و چاقی با صورت پت و پهن و گوشتالو و عبوس نشسته و به عقب تکه داده بود. موها و ریش‌های مرد فلفل نمکی، لباسهایش فاخر اما کهنه و بعضی از جاهایش کمی نخنما بود.